جان افتایی رو هرچی بغزنم اصلا انگار نگاه نیستش جان افتایی که زن مسافر چشی کنه. کنم باید فکر یه کار دیگه بایی انتخاب کاراته اینه بلد ایستی چه شاگرد خصوصی نگیره. اتفاقا همین فکر کردم گوشی میشکسته شماره به چه نارم از دوش ساله اصلا نترسم با کسی ارتباط برقرار کنم و هیچی گوشی خرابه بنده خواهم این فکر کنم هموسی یه دو سه نفر بنگاهی بیان خواهم یه اینه بزنیم بیم خصوصی کار کنیم مگم فعلا نیترم ولی ده این ناشتم شماره ناشتمش بهتره، خیلی بهتره از اینه که بخوای مسافر چشی کنی. چند دقیقه همچنه رفت سنگانه هر کم بغزنم یعنی الان مشکلت فقط گوشیه که بخوای شاگرد خصوصی بگیری؟ خب شاگرد خصوصی باید مثلا داخل گروه ورزشی پیام بفرستم بگم مثلا ما همچی کار نخواه میکنم نیست یا نه؟ درست. وقتی نه گروهی دارم نه شاید شماره تماس دارم مثلا آسای خاص بیا وقتی نارم چشم کنم یه گوشی اضافه دارم میخوای به مت فلند استفادهش کنی؟ یا بخوام بشه تو سماپراتم حالا بعد دیدیم قرضه. تو شرمنده تیو نه پس چه شرمنده ای؟ مخه اضافه داخلی داشبورد بسه یا اینو فعلا به صورتش استفاده کن باش. حالا بعد یا گوشی خودت درستی کنی حالا بعد گوشی سه بعد گوشی منه فعلا کارت را بیافته دست در نکنه انشالله بتونم جبران کنم اختیار داری تا برم هونه رحمتینه یه سیزنی بسونم این گوش ندارم سیم کارت گوش ندارم من سریو برای طورنی تا همون رو اندازه بزنم برم سواشون کنم میچه مانده بپرسته بنالش نظرم ترسیه مثل که باستم بچه السبا میچه سواستی چی کنم میزه برم هونه رحمت برم هونه نازنین نو هر جا راحت تری فرقی نره یه سیزنی بسونم مرسی باش خوبی؟ مامانت؟ دا
عکس بگیر یادم خیر کی بونتونه؟ Jessica. بطنی؟ سعده خوبی؟ سلامتی چی کنی؟ خوبی؟ وحش دیارتون که نازنی؟ وحش خوبی نازنی؟ چه خبر؟ چی دوست کنی؟ رضا؟ چه خبر؟ خوبی؟ حالت چطوره؟ اوه ماکارونی دوست داری؟ خبر؟ بدونم نه قربونه ایگو یه سیزن داری بری؟ سیزن گوشیم رو به موت راه ده کار میکنه سکن؟ بردنش ده 8 میلیون خرج نظر بخواه حال نازشگه سیزن گوشی؟ یه سیزنی به فرق ناره هر چی که بود فقط دارم یه سیزنی خواستم سیم کارت میدارم رو نو سریو تا به جربان بینم پیدا کناسید اپراتور سیم کارتش داره اینا قدیمی هست از دیدنی. ها اینه که ها سر خود خوره نه باتری. بخواد دست در نکنه عزیزم با سیم کارت میدارم فعلا از دوش سالا خواستم زنگ بزنم به این به شاگردانم سمعی ترسم زنگ بزنم گوشی خب واقعا نیود خواستم یه این چی شما ایگون کوچی سیم کارته یه نمونه یه سیم کارته یا اپراتور؟ فکر کنم. دو تا خیلی وقت استفادهش نه چون ما قدیمه. چند سال مورد حسابی. بخوام واتساپ چیل میتونم سرش نشتم نه؟ آیتری مخاطبی داره اپراتور با ایران سنه تا خواستم هیچی ننوشته چه نوشته؟ شماره اعلام حتما سر گوشته. آزرزه خدیجه زه حتما سر گوشته. ولی یکی پیام از سلام سنسی مصابینا من خوشه میتونم مثلا باید کار کنم الو سلام خوبی سمی؟ گوشی خاطر؟ مو گوشیم سوختک شماره تو ناشتم تازه دیام یکی پیام داد سلام سنسی سمینی خاطی؟ چه خبر خوبی خوشی؟ ایگم یادته یه ماه پیش مامانت زنگم زیبی گو میخوام سیستمی کلاس خصوصی بگیرم؟ ایگو با مامانت صحبت بکن بهش بگو حالا ده وقتم آزاده اگر خواستک ایتره بیا کلاس خصوصی صبح ساعت 5:30 کلاس رو شروع کنه خب بیا او رو حالا اگر خواستی بیا حتما یه همین حالا با مامانت صحبت کن بس زنگم بزن بیرم من ایگیچه انده به کلاس عمومیم ساعت 5:30 او خصوصی نموسه خون بهت گم ساعت چند بیو سلامتی سلام برسیم خدا چند ماده؟ مو ده خامرم 4 ماه والا ایگو مخوام متوجه یوگم که مثلا ایزاله ولی مامانم که دست نه مامانم دست نه ایگه دام نیفهمم میگم نه ولی خب تازه قلب شیزنم قلبش خود تشکیل و بیه بی همون سا سلامت ما همه میگم کم نوری البته مثلا لنا همین قلبی کنم زیاد نبید کلا همین قلبی کنم الان خدا چقدر خوشحالم همین شاگردم دوی کلاس خصوصی خیلی خوشحالم کلاس خصوصی چطوری هزینه‌اش؟
عمومی بهار گفته بی چی مثلا برم خواستم اینا بابا این بده خبر عمومی هم 350 تومنه، خصوصی هم یکم گرونه، یه تومنه. ولی حالا بتونه زیاد نی؟ چون اقام این کرایه کنم باید کرا ساله نمیم. اگر هونه بی شاید مثلا کمتر بسونمشون. ولی بهار بیا همینطور بیا که مثلا فکر کنن که مثلا بهار ها مثلا این تومنه ایده ولی همون 350 تومنه بهار سونم که مثلا کم بود. چه روزگیه؟ ساعت چنده؟ بین باید هماهنگ کنم بقیه بچلم بیرون و چند تاشیم مثل بعد بگم ساعت چند اطلاع بده همه بهار بودن باشه چشمتش هم یه بار خدا خواست بیام یه شاگرد بود چه خدا باید چوی بریزم قربونه دست در نکنم معرفه باشگاه و بلدی چی هم بزنی؟ بلدی چی هم بزنی؟ یه دونه ماماشه بزن بیرون کارت کشی؟ بهار بزن بیرون من بلدی بزنی؟ بزن یک روز رسانی او یه چوی دست در نکن روشت فیروز خوب یا؟ ها فیروز خب خواب من دیارش کردم نه بابا شو خواب دست کار تلاده از که تا نخواستی؟ ساعت 2:30 پیش ها نخواستی قبلش؟ صبح خوابی کم قبلش نخواستی؟ نه ساعت 9:30 خواستی تا 1:30 بریسان نهار خد باز خواستی بارا خواستی تا شوکاری سن خیلی سلام آدمان خوبی؟ سلام خوبی؟ چطوری؟ باید شما هم دیار تن کردم قربون چه سلامت خبر؟ بباره بشین بشین قربون خوبی؟ سلامت سلامتی؟ تشکر چه خبر چی داری؟ سلامتی؟ قربون سلامت خوبی؟ گوشیم اشکست میبینی؟ نه البته نه اشکستن ناز شگن بردمش موبایلی درومه گو 8 میلیون خرجشه ناشتم اپراتور زحمت کشید گوشی آورسن گفت فعلا من دستم بود بینو من چی کنم تا یه گوشی دوست کنم از دیتوری نیارو هیچ رو به این نیاد تا نام سکن نام سکن؟ من مشکل خرید چطور نام سکن؟ چند نام سکن 3 سال دارم نام سکن خب سری بابا التماس این زنگ زین تو مسکار التماس سامکار که تلیش بیا سکار خب چند رو نام سکار حتی زنگ زین من گوشه زامی خبرش داری؟ حالا یه بحث کوچولوی با هم کهیم و شما برای سرا هرچی به دهنش درومه و ما گو و زه سرا نه یه وامی سیشیستم قرار بیم نه تنها همون کارخونه کار کنه یه جاده کار پیدا کنه که بتره وامه بده نام سکار چند نام سکار اگه تو بخواد باشه پیش با حقیقت الان فعلا یک محمد کاریادی اوتو داشت حالا زنش بزن ما از زنجه گوشه زار نه الو سلام آقای نادری خوبین سلامتین ایگم همون وامی بی که خواستم شما وارزش کنه حساب بی زحمت دست نگه دارین تا حقا خومتون گام بریزین دستتون در نکنه ممنون تشکر خداحافظ و اصلا ادعای بخوای دوست رو نمیتونی باشن پیش برم مشکلی خرید نمیتونی یا سکار من خیلی نیست الان میتونه گوشه سیسی جوابی حتما داریم گوشه من تماس باش نگیرم درو بگم حالا زنگش بزن روی گوشه جواب بده چند روزی گوشه جواب نه؟ اصلا زنگش نزدیم زنگ نزدیم مستمر سلام عید خوبی؟ خوبی کورینی؟ سلامت سر کو کاری؟ تو راستگی فقط یه مرد خوب اسم ایمار فقط تینی که هم راستگی گوش یه دقیقه گوش نه پشیمون چند تا بابام چه چیز خاصی داره که پشیمون رو بام الو سلام عید خوبی؟ سلامتی؟ خوبی؟ پنجم سکاس 4 روزه
بله با شیفت مخالف چطوری شیفت مخالف که من متوجه نیوم خیلی تاییدن دروغگو بیدیه باید شراب خیلی پیش بره مشکل برای خیلی مشکل با هماهنگ کنی با زنگ بزنی آقا مشکل دارم میتونم بیان سکا ما علاف جنابالی نیستیم مسئله جنابالی نیستیم تعهد داری وقتی تعهد به یک کاری باید کار به نحو اصلا انجام بدی باید خود الان باید جوابی بسیم الان سرود چهار بزنم کاردیه واسان دارن زحمت جور جنابالی زحمت تو دو برابر روی بخاطر جنابالی نمیسن گوشینه جواب بده گوشینه جواب بده آقا مشکل دارم میتونم بیان سکار نیتری سخت گوشی جواب دادن گوشی جواب بده بگه آقا مشکل دارم میتونم بیان سکار ما یه فیدا کنیم دلیلی نیبو ها رو روانی ما هم شاید مشکل خانواده‌ای داشتیم و ما شاید بچه‌مون مریض بود ما شاید باز زن بحث کنیم و مشکل بخریم دلیلی نیبو وقتی تعهد کاری جنابالی قرارداد داره تعهد کاری رو چه وسی کار کنی من یادی با هزار التماس و التجای رو مطلب بردیم سکار من نخواست اخراجت کنیم ما گیم آقا تعهد بگیم آقا نه یا آقا یا مشکل داره بچه داره زن داره به تعهد از تو بیادیادی چی داری داره انا بحثت با فاطمه با صحبت کنم ولی خب با شراب خیلی پیش بره مشکلی خیلی جیربیه بار آخرت بود یعنی بخواد تجاره بود حقیقت ما چوب خط مپر رو بید دنی تیمری بزنیم چیزی نوانی گوشی با اصلا طرف گوی سر کار بی چطور الان بوعش نوی کر پیروز خالدی زنگ زوم و آقای نادری درومون گم جلو وامت بگیر و هم درومه گویه بی همین الان قرار بیای بارزش کنی چون شما ایگین چشم دستشو حالا بره زور بزن بیمایی تری بده کلیرت بی یا نه تا یه بار ده یاد بگیری خب درونگی منی فهمم یا تو نیفهمی تو کوری بی بیکاری مردمش تو بدی یکی که سرکار نره نه عزیز ما همچین چیزی نیست یه که پیروز خالدی یه تعهد ایدی او تعهد موی برام مزاریش کنم تا ولیشون بگم وام تو نبین انده نه اینطوری نیو بود ها لیکه بزن خدا بزن بگه کوری بیستی چه نرای سر کارت ما تا پیروز من گو ایدی نوم سرکار در جای زنگزم آقای نادری گم وام رفتین سیش درومه گم نه کارر چه کنم صبح بریزنش وام ده اصلا نریزینش تا خون بگم حالا هر جوری که مایلی تری زنده ای تا بچرخه چه؟ براتش بیرام من وامت ده خداحافظ پایگام بره من وامت ده صبح حتما براتش خداحافظ آدم بی ادب چی بگی خدا آفرین و ای بر درام گو با کار کنی تا وام تبی هلای درای گو ما سر کارم پشیمونو بی زنگم زنی انا فاطمه با شما حقیقت کار مثلا خانواده تو به ما در کل ربطی نداره میگم ایشون تعهد کاری داره و کارش انجام میده با شما پیر به حقیقت مشکلی خیلی ما هم یه گوش چه بکش تنبیش کن بس وقتی گوشی ما جواب نیه اصلا ما در صاحب کارخونه یه ری داریم یه کارتی داریم وقتی کارتمون سخته کارتی داریم که بخیم استفاده کنیم نه خیلی بی‌نوبیه اصلا خواهیگام اون روز که با هم بحث کردیم وشگام بزا سرها من هیده نه میرم یه هونه مار من حسن هزار تا حرف زه و مو در کفت را از اون موقع نه زنگی نه پیامی نه هیچ معلنه گوچته دلت تنگی و بی زنگ زهی الان مستحضرین همونو مستحضرین بچه کن نامشونو ببینم و خوبی هک نامشونو خیلی مشکلی تو خیلی مشکلی خیلی بدبختی به چند مکمه هیچ حالا توی چنه بده چی بینه خیلی چیگینی تا بینه توی بعد شرایط چون داری ایدی نخیلی شارش خب بیارش شیرو تا باید صحبت چون وامده نینش تا زمان که منگم وامده نینش خب بیار شیرو تا جریان کار شما مشخص کنیم تو بخواه نیاسته کار مشکلی خیلی من درو بگم باشه نه حالا زنگ زرا به سری آرمشم میرو ولی که بگیم بوده باش در ارتباط بام نه نیستم چون با اون رفتاری که داشتن خاطی بهش هست ارزش نداره قربون ندارم واسه شور تیمون بود تو خود هستم قربون واسه شور دست تیمون در نکنه حالا اوسه فرض کنم باشه سلام علیکم خداحافظ خشم خیلی شمس سلام عزیزم
فشل. ایگی چه به ایدی کنم؟ یه هیچ تو خود زنگ زی گویی وامم ننشتی کار بتناره فکر من ایگی چه؟ صبح خمه رنگ وام بینم یعنی هزار تا میشم گل دستش نینه خوشتونو بخوش خوشتونو طلب کارش هر کار دوست داره بکن میشوره مامان سلام که تلاره؟ چه خبر؟ رای بیام خونه پیروزی رو ایگو ایده 3 روز نیاز کن چه می‌ری؟ از همون روزی ها از همون روزی که با هم جرگیم بوده نرسد کن خب واسه نپرسیدم؟ ما از منصاب هجی نادری ما گم با هم اگر اخی بدیش ندوشن ایگه نه گم کنسلش کن و تا زمان که خودتون نگه نیرزمش حسابش سلام خوری ماما؟ کله یکی جفت که کنه مغازه چیه؟ بنا پیچل داو بگم یعنی ما یه دفعه اون یه چیز درست کنیم این بار نیایی یه چیز نبرد همین جفت دست میزونی همه مغازه نیست ایو اینو دستو ببینده نمیرسه باش. برایشون دکون مسجد بیمه برای بسید ولی میدونم چه کنه. ما امروز یعنیشون. هر چی بیام بوغ زیام و یه مسافر اصلا هیچ کس سوار آجی باشم سوار نیبوه. اکنونی لودمون عید سوار نیبوه. حتی و این یکیش هم واسایم که دیزنام دو برابره خب اگه نیواسته میشه. حالا من ها نمیخوام چی کنم کلاس این شاگرد خصوصی بگم یعنی بیام خونه؟ مواسطه کن؟ چی؟ چی هم اینا ماما؟ نه بالمجيد بالمجيد بعد امي شوكولاته انا خلصت ولا لا نسمع بچه‌ها بچه‌ها چه خوشگله ماما این توشه کو بذار قاشش کنم ببینم چی توشه اینجوری نصفش کنم ببینم شکل این توشه بیای ما بعد اپراتوری گوشی هم دارم چه؟ اوپر گوش نبیم بزن تو که؟ یه گوشی دارم دست سره دایت خورد؟ نه استخوام داشت تا دست رو؟ ایگو خارمرت خوش حسابه خوش حسابه؟ خود بیدخون من حسابو؟ اینو خیلی نیگو زینب ایگو یه 350 تا پیرم میخواه الان این 350,000 مونه داره شکل هم را زنگ چه درست کنیم گنده می درست یه قلمه لکی داره شفرم قلمش مونده
به ما سعی تو قلم سی نه بقولم بله گوش شکنم دستی ده بله مشمونه بس میگه رو بیکاره تو کسته اینا فاطمه بینم قلم کوری سینا نه خدا بس یه رو نیستن یه دسته که مامان چه دو بریدش مامان بده مامانی من دستم قصابی هم بلد نیستن گوشت هم بلد نیست خورد چی؟ مامان مامانم قصاب؟ ایده پول کردم دست درد ما دخترم میترسم مامان نترسی بله؟ نترس؟ ترس نداره بگه بعد من باید یه دستی ببینید چقدر 4 میلیون چقدر؟ یعنی 4-15 داشتی دو یا گوش؟ ای مامان 4 میلیون خورده بود سبونشون 4 میلیون 800 الان میشه فیلارم با قصد کنیم و گوش بکنیم انفعال گوش نکنه تلفن همون انفعال بکنه این گفت اینه که سوزن جمع کنه چرا؟ اینا مامانون فکر کن اینو ماما من کندم کجا؟ نمیدونم ماما دست دارم نگرفت کفشات در بیار اینا جو و مامانی بهش نمیگی کفشات در بیاره کفشت هم در بیارم ماما کفشات در بیاره چرا در نیاری؟ بابا موسیقی ساعت داشتم درست کردم پیشنهادتون روی که با مسافر کشی کسی سوار نبود هیچ که سوار نمونه کسی سوار میبود باید نشناسم سوار میبود اصلا بازن سوار نیبود نشناسن چه سوار نه میبود بازن سوار حالا نیبود مالی گفت با شاگرد خصوصی خواهم بگیرم شاید خصوصی چه خیلی گرد سیر کاراته کاراته بابا شاگرد خصوصی با همه اگه نیزایی که تو بخوای شاگرد خصوصی بگیری چه کنم؟ شاگرد خصوصی اینه که باید کل خانواده بدونه که اون بچهش قابل تو رو باید حالا یه باشگاه اگر به باشگاه هزینهش بیرون بی همین و مال مثلا که والدینشون در جریان بودن که الان هر کار که کنیم اون نه ولی باید والدینشون در جریان بوده که یه کار انجام میشه که صبح خدا اگر یه اتفاق است نگو ما در جریان نگیم نگه خود بیفتیم توی این بخراتی نه بهشون میگم مثلا شرایط که نمیستم و ما رو خواه باید بیزارش کنم شاید مثلا مامانش قبول نکنه شاید مامانش قبول کنه باباش قبول مو نکنه خود دست زورش کنم وقتی توست داشت اکتیا نه اینجا نبودن؟ گفتن اینجا نیستن بودن اشکال نداره ماما نه برو گفتن اینجا نیستن ماما برقا چند کن قبول نکردی دخترم خب برو همونجا کشی تا پاس بیا